شاید تو هم 1000 بار از خودت پرسیده باشی نکنه پدر یا مادر من هم خودشیفته هستند یا من دارم خیلی بی‌انصافی میکنم. توی این ویدیو قرار از 7 نشونه پنهان والدین خودشیفته صحبت کنیم که خیلی موقع‌ها زیر نقاب دلسوزی و فداکاری گم میشن. در آخر ویدیو هم بهت میگم که اگه چند تا از این نشونه ها رو تو والدین خودت دیدی، قدم بعدی چیه و چی کار میتونی برای خودت انجام بدی. سلام، من آزیتا محمد کریمی هستم، روان تحلیلگر، متخصص و پژوهشگر در حوزه روابط والد و کودک و مدیر و مؤسس مدرسه دلبستگی آزیتا، مدرسه‌ای برای توانمندسازی والدین در کشور کانادا. توی این کانال یوتیوب قراره با همدیگه درباره روابط والد و فرزند صحبت کنیم. جراحت‌هایی که اونجا به عنوان یک فرزند ممکنه نصیبمون شده باشه، زخم‌هایی که سالها با خودمون حمل کردیم و اگر پدر مادر هستیم چطور این چرخه‌های آسیب رو متوقف بکنیم. قبل از هر چیز باید بگم که این ویدیو قرار نیست جای تشخیص بالینی اختلال شخصیت خودشیفته یا NDP رو بگیره. ما اینجا داریم درباره الگوهای خودشیفته‌واری که والدین در فرزندپروری اعمال میکنن و برای سالها به فرزندانشون جراحت وارد میکنن و اونها رو دچار آسیب میکنن و حتی خیلی موقع‌ها ازش خبر هم ندارن صحبت کنیم. اینجا قراره به تو کمک کنه اگه با یک همچین والدینی بزرگ شدی، برای خودت قدم برداری، در واقع به سمت شفا حرکت بکنی، بتونی مرزهاتو محکم بذاری و شانس دوباره تجربه کردن خودت رو به خودت بدی. وقتی میگیم والدین خودشیفته، لزوما درباره اختلال شخصیت خودشیفته یا NDP صحبت نمی کنیم. اینجا داریم درباره یک الگوی رفتاری پایدار صحبت می کنیم که این 3 مشخصه توش خیلی بارز هستن. والدین خودشیفته مرکز دنیا هستن. خودشون رو مرکز دنیا میبینن و هیچ کس رو غیر از خودشون نمیتونن و حتی قادر نیستن که ببینن. والدین خودشیفته نیازهای خودشون، احساسات خودشون، زندگی خودشون و رنجهای خودشون براشون مهمه و نمیتونن تصور کنن که فرد دیگه‌ای، مثلا فرزندشون هم ممکنه احساسی داشته باشه، ممکنه نیازی داشته باشه، ممکنه او هم دچار مشکل شده باشه. نیازهای عاطفی بچه‌ها همیشه در واقع در اولویت‌های بعدیه یا حتی خیلی موقع‌ها دیده نمیشه. یعنی نیازهای عاطفی بچه‌ها مهم نیست. این والدین آنچنان ایگوهای آسیب پذیر یا آسیب دیده‌ای دارن که قادر به این نیستن که متوجه بشن افراد دیگه‌ای هم اینجا وجود دارن که میتونن مستقل باشن، هیجانات دارن، احساسات خودشون رو دارن و ممکن اونها هم دچار مشکل، فروپاشی، غم و یا رنج بشن. هر آن چیزی که هست حول محور خود این والدین میگذره. به خاطر همین قادر به همدلی کردن، قادر به همراهی کردن و قادر به درک کردن بچه هاشون نیستن. یه مشخصه بارز دیگه‌ای که این والدین دارن اینه که بیرون همه چی خیلی عالیه، خیلی شیکه و در واقع انگار که یک قصر طلایی رو بیرون دارن مردم میبینن که خیلی موقع هم دلشون میخواد که عضوی از خانواده داخل اون قصر باشن. اما فقط بچه‌هایی که با والدین خودشیفته بزرگ میشن متوجهن که اونجا چه رنجی رو دارن میکشن و این حرف رو به هیچ کس هم نمیتونن بزنن. همه چی برای یک والد خودشیفته در بیرون عالیه. اون خودش رو به بهترین شکل نشون میده، در واقع تو روابط اجتماعیش خیلی دلسوزه، خیلی مهربونه، به فکر همه هست، ولی حتی نزدیکترین افرادش توی خونه که بچه‌ها و یا همسرش هستن قادر نیستن که از این موهبت‌ها استفاده بکنن. خب بریم سراغ این 7 نشونه پنهانی که در ابتدای ویدیو گفتم و ببینیم که یک والدی که در واقع نارسیسیستیک هست و یا حتی اختلال شخصیت خودشیفته داره چه نشونه هایی رو همراه خودش داره و ما از کجا متوجه بشیم که ممکنه با یک همچین والدی زندگی کرده باشیم یا داریم زندگی میکنیم.
اولین نشونه این هستش که احساسات تو برای اونها مهم نیست. اون چیزی که مهمه نظر دیگران و آبروی در واقع خانواده یا آبروی اون پدر یا مادر هستش. در واقع اگه تو ناراحت باشی، اگه تو غمگین باشی، اگه شکست خورده باشی یا با هر حالتی که پیش یک پدر یا مادر خودشیفته برگردی، او حتما این حرف رو به تو خواهد زد که حالا مگه چی شده؟ یا اگه دیگران بفهمن که تو شکست خوردی چی میگن؟ یا آبرومون چطوری میره؟ و در واقع اون چیزی که مهم هست اون ظاهریه که همیشه یک والد خودشیفته سعی میکنه که حفظ کنه و براش خیلی خیلی مهمه. حاضر شما رو به خاطر اون ظاهری که خیلی براش مهمه قربانی کنه. احساساتتون رو، در واقع وجودتون رو، نیازهاتون رو و حتی حاضره که انواع محدودیت ها رو برای شما بذاره برای اینکه در بیرون این چهره جذاب دوست داشتنی به هیچ وجه خدشه‌دار نشه. بچه هایی که با والدین خودشیفته زندگی میکنن معمولاً این رنج رو دارن که کسی تو خونه اونها رو درک نمیکنه و ناچار میشن که در واقع بیرون پناه ببرن به یک درمانگر یا یک دوست و خیلی موقع ها هم در واقع تو این پناه بردن ها ممکنه دچار آسیب های خیلی زیادی بشن. دومین نشونه یک والد خودشیفته یا والدی که از الگوهای خودشیفته وار استفاده میکنه این هستش که همه چیز یه مسابقه است، حتی با بچه خودش. والد خودشیفته حاضر نیست از شما عقب بمونه، یعنی همیشه در یک مسابقه با شما و توی این مسابقه همیشه باید برنده باشه. اگر خدای نکرده شما جلوتر از اون حرکت کنی، موفقتر از اون باشی، دستاورد داشته باشی و بیا این دستاوردها رو درباره‌اش باهاش صحبت بکنی، احتمالاً شما حسادت خیلی زیاد یک پدر یا مادر خودشیفته رو برانگیخته خواهی کرد. در واقع اونها لحظه های بسیار خوشایند یا بسیار مهم زندگی شما رو به بدترین شکل خراب میکنن. مثلا تو جشن عروسیتون مریض میشن، تو جشن عروسیتون دعوا راه میندازن، موقعی که مثلا دستاوردتون رو که خیلی بزرگه و مهمه برای شما آوردن اون رو کوچیک میکنن. به قول معروف خودمون که همیشه در موردش صحبت میکنیم زهرمارتون میکنن و در واقع همه چیز از دماغتون میارن. چرا؟ برای اینکه شما به هیچ وجه با یک پدر یا مادر خودشیفته نباید در مرکز توجه باشین. همه چیز یه مسابقه است و این مسابقه فقط یک برنده داره، پدر یا مادر خودشیفته. سومین علامت یک پدر یا مادر خودشیفته اینه که قصه همیشه درباره رنج‌های اونه و نه تو. تو هیچ سختی یا هیچ در واقع ناراحتی تو دنیا نداری. همیشه قصه های من مهم هستن. مثلا اگر شما برین پیش یک پدر یا مادر خودشیفته بدترین اتفاق زندگیتون رو بگین، مثلا دارین از همسرتون طلاق میگیرین، دوستتون بهتون خیانت کرده، مشکلات اقتصادی براتون پیش اومده یا حتی اگه مریض هستین، حتما این گفتگو رو خواهید شنید که اگه جای من بودی چی؟ اگه مثل من بودی چی؟ پس من چی؟ تو ندیدی که من چقدر بابا تا حالا رنج کشیدم؟ شما اگه جای ما بودین چه اتفاقی می افتاد؟ و اینها نشانه ناپختگی و عدم بلوغ یک والد خودشیفته است. وقتی داریم در مورد خودشیفتگی صحبت می‌کنیم در مورد یک ایگوی بسیار ضعیف با ظرفیت روانی بسیار پایین داریم صحبت میکنیم که قادر نیست متوجه بشه که کس دیگری در دنیا غیر از او هم وجود داره. بنابراین از یه جایی به بعد وقتی شما میرین قصه دردهاتون رو به پدر یا مادرتون میگین، بازی برمیگرده و این شما این که حالا باید به حرفای اون گوش بدین و پای درد دل اون بشینین. در آخر هم با یه عالم عصبانیت و دلخوری برمیگردین و هرگز دلتون خالی نشده و رو دردهاتون کسی مرهم نذاشته. اگه بخوام درباره چهارمین نشونه یک والد خودشیفته صحبت کنم، باید بگم که مرزها همیشه برای اون یک طرف است. او سختگیرانه ترین و جدی ترین مرزها و محدودیت ها رو برای شما میذاره. مثلا اینکه شما حق ندارین تو کارش دخالت کنین، حق ندارین بهش ایراد بگیرین، حق ندارین
در واقع فضای خصوصیش رو سر بزنید بهش یا هر چیزی. یعنی یه عالمه قانون با یک والد خودشیفته وجود داره که این قانون ها رو باید مو به مو شما اجرا بکنید. اما اینا فقط یک طرف است. او هرگز حاضر نمیشه که به حریم شما، به قوانین شما و به مرزهایی که شما گذاشتین پایبند باشه. اصلا براش معنی نداره که شما مرز و قانون بذارین. در واقع یک والد خودشیفته شما رو به عنوان یک موجود مستقل اصلا شناسایی نمیکنه. بنابراین اون چیزی که اون درک میکنه اینه که بین شما و اون اصلا لزومی نداره مرزی باشه. شما هم جزئی از خودش هستین و بنابراین هرگز اگر چیزی بهش بگین، مثلا خیلی ساده، قبل از اینکه بیای تو اتاق در بزن، براش هیچ معنی نداره. بچه‌هایی که والد خودشیفته دارن معمولا این شکایت رو دارن که بارها و بارها به والدینشون میگن که مثلا به کمدای من سر نزن، وقتی من نیستم اتاقمو تمیز نکن. مثلا ما در مورد یه نوجوان یا یه بچه صحبت نمی کنیم، ما در مورد یک پسر 27 ساله، دختر 30 ساله تو خونه داریم صحبت میکنیم و وقتی که برمیگردن میبینن که اون پدر یا مادر تمام اتاق ریخته بیرون، تمیز کرده، همه چیزو بر طبق اون چیزی که تشخیص داده چیده و در واقع حرف شما هیچ اهمیتی نداره. یا یه والد خودشیفته معمولا از جزئی ترین موضوعات شما باید حتما سر در بیاره. درآمدتون چقدره، با زنا و بچه‌تون رفتارتون چطوریه، با همسرتون داره چه اتفاقی میفته، درآمد همسرتون چطوره، توی خونه داره چی میگذره، امشب شام چی پختین، نمیدونم روابط جنسیتون چطوره. جزئی ترین مسائل رو از شما میپرسه و حتی اگر شما بهش جواب ندین ممکنه بره از پارتنرتون بپرسه. یعنی برای یک والد خودشیفته هیچ حد و مرزی وجود نداره. اون حاضره که حتی در واقع بره و شروع بکنه به پرسیدن از پارتنر شما فقط برای اینکه به نظرش این مرزها اصلا بی‌معنی هستن. لزومی نداره ما با مامان یا بابامون مرز بذاریم و یه بچه‌ای یک حریم خصوصی برای خودش داشته باشه. پنجمین نشونه یک والد خودشیفته این هستش که شما رو مشروط دوست داره. اگه نقشی که دوست داره رو شما بازی بکنید و همراه این بازی بشید، اون شما رو خیلی دوست داره. شما یک بچه ایدئال برای یک والد خودشیفته هستین. مثلا اگه اونطوری که دلش میخواد شما مؤدب باشین، اونطوری که دلش میخواد شما درس خون باشین، اون ازدواجی که میگه شما انجام بدین، اون رشته تحصیلی که او میخواد شما انجام بدین، به کشوری که اون انتخاب کرده مهاجرت کنید و همه اینها. اگه اینطوری باشه شما خیلی بچه خوبی هستین. اما خدا نکنه که شما بخواید بر خودتون یه تصمیم مستقل بگیرین، مثلا اینکه رشته‌ای رو که خودتون دوست دارین دنبال کنین. اونجاست که متوجه میشین که شما وارد یک بازی بسیار خطرناک شدین که در واقع والد خودشیفته انتظارش اینه که برنده بازی هم فقط اون باشه و بدترین سختگیری ها و در واقع بدترین انتقام ها رو از شما خواهد گرفت و هر آن چیزی که انتخاب کردین، هر آن چیزی که تشخیص خودتون باشه رو کاملا در واقع ناارزنده میکنه و به باد استهزا میگیره. ششمین نشانه خیلی دردناکه. عذرخواهی برای والد خودشیفته هیچ معنایی نداره. شما در واقع این آرزو رو تا دم مرگ با خودتون میبرین که یک والد خودشیفته به شما بگه متاسفم، من اشتباه کردم. یعنی آنچنان موضوع رو میپیچونه و آنچنان در واقع شما رو دستکاری روانی و منیپولیت میکنه که در آخر این شما باشین که شرم تجربه میکنید و در واقع با خودتون دارین میگین که من چه بچه بدی هستم، راست میگه مامانم، راست میگه بابا، من چه کار بدی کردم. از یک والد خودشیفته شما هرگز مسئولیت پذیری، عذرخواهی و خضوع و خشوع نخواهید دید. همیشه دیگرانی هستند که مقصرن و اون رو به اون نقطه رسوندن و در واقع یک والد خودشیفته هرگز هیچ اشتباهی ازش سر نمیزنه. حالا در ادامه تو ویدیوهای بعدی خواهم گفت که در واقع تیپ های مختلف والدین خودشیفته توی این مرحله چطور عمل میکنن و شما چطور باید جلوشون در واقع بیستید و چطور برای خودتون مرز بذارین که کمتر آسیب ببینید. خلاصه
از یک والد خودشیفته هرگز انتظار نداشته باشین که به شما بگه ببخشید، معذرت میخوام، راست میگی، حق با تو بوده. در واقع اگر هم خدای نکرده یه همچین چیزی بگه یا یه همچین اتفاقی بیفته، مطمئن باشین پشتش یه دستکاری روانیه. در واقع این هیچ صداقتی دنبالش نیست و داره شما رو گسلایت میکنه و یا برای اینکه اون ایگوی متورم خیلی باد کرده خودش رو در واقع دوباره ترمیم کنه، این عذرخواهی رو انجام میده. وگرنه اصلا شما به عنوان یک شخص مستقل بیرونی مهم نیستید که چه احساسی رو دارین تجربه میکنین، چقدر آسیب دیدین، اصلا مهم نیست. مهم این ایگوی متورم خیلی باد کرده هست که در واقع هرگز نباید بهش هیچ خدشه‌ای وارد بشه. هفتمین نشونه و یکی از دردناکترین نشونه ها این هستش که یه والد خودشیفته تو بیرون یه طوره، توی خونه یه طور دیگه است. مثل یه زندانبان میمونه که بیرون روابط اجتماعی خیلی خوبی داره، آدم بسیار باسوادیه، مردم داره، به کلی بچه‌ها تو فامیل و تو محل و اینها کمک کرده، اصلا خیر محله، هیئت امنای مسجده، نمیدونم هیئت امنای مدرسه است و هیچ کس باورش نمیشه که این والد، این پدر یا این مادر تو خونه چقدر میتونه سختگیر باشه. چرا این نقش ها رو در بیرون در واقع به عهده میگیره و خودش رو انقدر تو زجر و سختی میندازه؟ برای اینکه این ایگوی متورم باید یک طوری تغذیه بشه. این ایگوی متورم چرا به وجود اومده؟ برای اینکه اون حقارت و اون رنج کودکی خودش رو که سالها با خودش حمل کرده و در درون خودش دائم بهش میگه تو هیچی نیستی، تو در واقع بی‌ارزش‌ترین آدم هستی، اون شرم دردناکی که همیشه از کودکی با خودش در واقع حمل کرده رو جبران کنه. انقدر این ایگو متورم میشه تا در واقع تمام این حقارت ها رو بپوشونه و این ایگوی متورم باید تغذیه بشه، باید خوراک داشته باشه. یکی از اونها مردمداری این پدر مادر هاست. یعنی افراد خودشیفته معمولا افراد بسیار مردمداری هستن، روابط اجتماعی خیلی خوبی دارن، رهبران خیلی خوبی هستن، مدیران سازمانی بسیار خوبی هستن. اما اگر کسی در واقع بیاد یک کم به اینها نزدیک بشه، متوجه میشه که چه اتفاقات دردناکی در انتظارشه. اما چرا این نشونه انقدر سخت و دردناکه؟ الان براتون میگم. به خاطر اینکه شما به عنوان یک فرزند در یک خانواده که پدر یا مادر خودشیفته دارین رو، هیچ کس رنجش رو در بیرون در واقع باور نمیکنه. شما اگه برین به آدم‌های بیرونی بگین که من اینجا دارم بهم سخت میگذره، من تو این خونه دارم اذیت میشم، من دیده نمیشم، مردهام دیده نمیشه، من حساب نمیام، من دارم دائم تحقیر میشم، من تو خونه دائم دارم سرزنش میشم، دائم دارم مسخره میشم، هیچ کس باورش نمیشه و همه پدر یا مادر شما رو به عنوان یک در واقع فرشته، یه الگوی خیلی تمام و کمال میشناسن و این شما هستین که متهم میشین به اینکه یک بچه ناسپاس و ناشکر هستین و در واقع لیاقت این پدر مادر رو نداری. این یکی از رنج آورترین قسمت هایی هست که بچه هایی که با والد خودشیفته بزرگ میشن همیشه باهاش مواجه هستن و هیچ کس در بیرون باور نمیکنه که داخل این قصر طلایی یه زندانبان بسیار سختگیر و در واقع بیرحم هست که هیچ جا دلش برای شما نمیسوزه. کلا زندگی کردن با افراد خودشیفته، افرادی که الگوهای خودشیفته وار دارن و در واقع از جمله پدر مادرهای خودشیفته، این رنج همیشگی رو داره و راستش رو بخواین شما از یه جایی باید قید این که دیگران حمایتتون کنن، کمکتون کنن یا در واقع درد دل باهاشون بکنید یا همدلی کنن باهاتون رو باید بزنید، مگر اینکه افرادی باشن که خودشون از پدر یا مادر شما زخم خورده باشن تو رابطه نزدیک. حالا اگر چند تا از این نشونه ها رو تو پدر یا مادر خودت دیدی، باید چی کار بکنی؟ اول اینکه یادمون باشه اگه با یه همچین الگوهای بزرگ شدیم، ما فردی هستیم که معمولاً احساساتمون برامون مهم نیست. ما هیچ وقت
تجربه در واقع کشف خودمون و تجربه خودمون رو زندگی کردن رو نداریم. وقتی دارم میگم من در واقع فردی هستم که با یک مادر بسیار خودشیفته وخیم زندگی کردم و سالها تمام اینها رو با گوشت و پوست و استخونم تجربه کردم. در واقع شما خیلی باید زحمت بکشین تا احساساتتون رو ببینید، تا به اونها اعتبار بدین، تا این مختصات خودتون رو کشف کنید. من چی میخوام، چی هستم. اگه شانس آورده باشین و زود از اون خونه اومده باشین بیرون، در واقع خب خیلی فرصت خوبیه برای اینکه خودتون رو کشف بکنین. ولی اگر بچه‌ای هستین که الان در بزرگسالی هنوز دارین با این والدین زندگی میکنید، خب خیلی آسیب‌ها زیادتر. در واقع شما سخته براتون که خودتون رو به عنوان یک والد مستقل ببینید. همیشه شما رو مشروط دوست داشتن. اگر مطابق میل پدر یا مادرتون عمل کردین که دوست داشتنی هستین، اگر نه هیچ اعتباری در جهان ندارین. در واقع بچه‌هایی که با والدین خودشیفته بزرگ میشن مثل یتیم هایی هستن که پدر مادر دارن ولی ندارن در واقع، و این تضاد و تعارض خیلی کشنده و عذاب آوره، چون به هیچ کس هم نمیتونن بگن که چه اتفاقی براشون افتاده و کسی اصلا اینو باور نمیکنه. موضوع بعدی این هستش که باید برای زنده بودن خودت رو سالها سانسور کرده باشی، چون اینطوری بقات رو در خونه حفظ کردی و به خاطر همین یاد میگیری که در روابط دائم خودتو سانسور کنی و خودتو نادیده بگیری. بچه‌های این والدین معمولاً مسئولیت‌های بسیار زیادی رو تحمل می‌کنن، کارمندهای خیلی خوبی هستن، خیلی وظیفه شناسن، خیلی مسئولیت پذیرن. تو ویدیوهای بعدی وقتی در مورد اینکه زندگی با والدین خودشیفته چه زخم‌هایی رو به ما میزنه صحبت میکنم، اونجا خواهم گفت که ما چه آسیب‌هایی میبینیم و شخصیتمون چطوری با این والدین شکل میگیره در بزرگسالی. و در واقع یکی دیگه از اتفاقا این هستش که تو روابط صمیمی بزرگسالی شما معمولا موفق نیستین. اعتماد کردن به دیگران براتون سخته. چرا؟ برای اینکه توسط نزدیکترین افرادی که داشتین گسلایت شدین و دستکاری روانی روتون انجام شده. به خاطر همین اعتماد کردن سخته و معمولا این بچه‌ها جذب آدم‌های خودشیفته میشن. رئیس خودشیفته، دوست خودشیفته، همسر خودشیفته و زن خودشیفته، شوهر خودشیفته، و این خیلی دردناکه. مگر اینکه به این الگو آشنا باشین، بر خودتون کاری بکنین و این جراحت‌ها رو درمان بکنین. اما ما اینجا نیستیم که در واقع به پدر یا مادرمون برچسب بزنیم. اینکه اونها چی هستن، چقدر آسیب دیدن، در واقع محل صحبت ما نیست. مهم اینه که ما به تجربه‌ای که خودمون داشتیم اعتبار بدیم و در واقع این اعتبار دادنه و این مشاهده کردن خود اولین قدم برای رهایی از این آسیب‌هایی هست که به ما سالها تحمیل شده. اگه این نشانه ها برات آشناست، باید بهت بگم که تو تنها نیستی. خیلی ها هستن که زندگی مثل زندگی تو داشتن، از جمله من. تو ویدیوی بعدی قرار درباره این صحبت کنیم که چند نوع والد خودشیفته داریم و تیپ های مهم والدین خودشیفته کدوم ها هستن. این بهمون کمک میکنه که ببینیم با چه والدی بزرگ شدیم و در واقع برای گذاشتن مرزها و تجربه استقلال باید چی کار بکنیم. اگه تو هم مشتاقی که ویدیوی بعدی رو ببینی، حتما این کانال یوتیوب رو دنبال کن، سابسکرایبش کن، زنگوله رو بزن و حتما برام تو کامنت ها بنویس که تو کدوم نشونه ها رو از والدین خودشیفته تو پدر و مادر خودت دیدی و یا نشونه‌ای بوده که من اینجا نگفته باشم ولی تو تجربهش کرده باشی. حتما برام بنویس و امیدوارم که در ویدیوی بعدی زودتر همدیگر رو ببینیم.